دکتر لابلای احوال دختر ما چی میشده باشد؟ ما از یگام جا پول نیافتیم. التماس دکتر جان یک علاجش رو یابید. التماس. آرام شوید. من وضعیت شما را فهمیدم. خوب که باشد شما علاقه دیر کردید. چی خیلی دکتر؟ چی خیلی دیر کردیم؟ آرام شوید. من حال همش را میفهمم. همین برادره که شما از گریبانش گرفتید 2 ساعت پیش مبلغ جراحی را پرداخت کرد. تو چیکار کردی؟ تشکر دکتر جان. برکه یابید. و من نیز وضعیت شما را حس کردم و در آینده کوشش میکنم که چه مبلغی برای که معالجه دختر شما صرف میشود و در قطار همین مرد با انصاف یاردم خود را رسونم. میتوانید رفته دخترچه‌تان را ببینید. تشکر. السلام علیکم. مراد و نازنین همینجا؟ ها همینجا دارم. نازنین جان السلام علیکم. و تو چی؟ برای چی گریه میکنی؟ گریه نکن دختر جان. سلامتیتون هست شد؟ ها دختر جان؟ نازنین جان اینها را گیر دختر جان. همراه ما با تماشا میروی؟ حاضر من تو را همراه خود میبرم. مایلش؟ ها؟ گریه نکن. سلام علیکم. سلام علیکم. السلام علیکم ینگه جان. السلام همه علیکم. خوب کارات اینج؟ رحمت. سلامدار تو چخیر؟ کارهایت نقص؟ چی خدمت کنم؟ شماره کجا آورد؟ چقدر پول دیم سمندر جان؟ لازم نیست. در وقت ضروری در کجا بودی؟ از سنگ صدا بود و از تو نه. سمندر جان خدا برکت یاد پرویزه. نمیدونم از کجا پول یافت. وگرنه احوال دخترم چی میشد؟ سمندر جان مرا شمال نازنین به اینجا آورد. من از شما عذر میخواهم سمندر جان. چقدر پول به شما لازم است گپ زنید؟ لازم نیست. لازم نیست. مرا ببخشید سمندر. التجا میکنم مرا ببخشید. سمندر همش را رد میفرمونم. همش خوب میشود. ینگه جان ببخشید مرا. سلام علیکم. السلام علیکم. خب شما نرسید دختر جان؟ همشیره بیایید. بیده پجو. سوزان رو قطعی رو گیرید. سلام علیکم. احوال بیمار خوب است؟ احوال بیمار در امروز بسیار خوب است. دخترچه شما شفای کامل یافته است. می توانید دخترچه‌تان را گرفته به خانه برید. هزار رحمت. سلامت باشید. ما خدمت شما را فراموش نمیکنیم. سلامت باشید. تشکر. خداوند جان، هزار برکت رحمت. کرده کسی کند. میمرم در این دختر خوشروم. اکنون به خانه میرم من. سمندر این چی خدمت کرده است؟ خدمت‌هایشان بی‌نظیر است. حجره خواب دخترچه، دکتران، داروواری، همه این چیز رو
برای دخترچه من مهیا کردم. من هیچگاه خدمت اینها رو فراموش کردن نمیتونم. بوری اول میبینم این خیلی طبیبی دلسوز و غمخور. خانه میرویم. بیاید سمندر نازنین را برداریم. زیر. اوه من خودم ینگا جون. سلام من خودم. نه. کی با من 4 مصرع شعر درباره وطن میخواند. مریم جون مرحمت. ای قهرمانی ملت، زور و توانی ملت، گردیده ریشه پیوند، جانت به جانی ملت. آفرین. شید مریم مرحمت. مرحمت دروید. سلام علما جون ممکنه. و علیکم السلام مرحمت. آفرین. شید. علما جون خوب هستید اینجا سه. رحمت تشکر. علما جون بخشش زیاد امروز روزی زاد روزی پسرم است خواستم یک جا با همسفانش همین روز رو قید کنیم. انا این شیرینی. متاسفانه که پسر شما 2 ماه شد الکی با مکتب نمی‌آید. چه خیلی علما جون. و هر روز با مکتب میومد. من نمیدونم چه خیلی. بعد گذشتن مادرش و تماما از درس ها قفا میماند. 2 ماه شد که نیست. با اون تلفن زنگ میزنم و تلفن رحمتی مادرش یکم جوابی نیست. من نمیدونم پسر شما کجاست. 2 ماه شد پسر ما مکتب نمیاد. بله 2 ماه شد. من حاضر علما جون. دودر نیسته. حاضر من. دودر نیسته. یک لحظه. گیر نکن دستت خبر نرسه اومده. اما همین خیلی سوزون من میکنم آوردم بودم نکن همسایان نشونم من شرمنده نکن پیش یکم کس باز نبورم نکن ای دستای کنم دادا جانت قطعی من سوزگرد نمیزنم دادا جانت های سرمونم بسوزونم من میکشم تو فهمیدی من تو صدر خونه رو این نکنم نمیمونم گیر دستت من خبر نرسون باید لباسی نه پرکی زود روز داشته خانم ما تو بعد کار بزنم فهمیدی؟ بیا باشه مدک جان ببخش مدک جان شما من درست فهمیده خاموش ببخش مدک جان خانم ما تو بعد کار بزنم فهمیده مدک جان یک بارا گوش کنه احتمال خاموش ما بیا دم شو حریبان خانم ما تو بعد کار میزنم مدک جان گوش کن جواب تو دادم از این خونه گم شو شکل دیگه نبینم حیوان اما نفهمیدم که تو با کودک ما چه خیلی رفتار میکرده